خب زنجیر موتورمون رو میخوایم ببینیم که سالم هستش یا نه و میشه مجددا ازش استفاده بکنیم و میخوایم در واقع چکش کنیم. خب طبق چیزی که ریپیر منوال گفته است شما دونه های زنجیر رو باید یه جای ثابت متصل کنید با نیرو سنج 147 نیوتن بهش نیرو وارد کنید، یعنی بکشیدش. بعد میایم 16 تا در واقع پین زنجیر رو، فاصله بین این 16 تا پین زنجیر رو اندازه میگیریم. 16 تا میشماریم با کولیس، فاصله بین این 16 تا پین رو اندازه میگیریم که طبق چیزی که ریپیر منوال گفته است حد اکثر طولی که این 16 تا زنجیر حد اکثر فاصله که باید از هم داشته باشن 147.5 میلیمتر هستش. خب زنجیر رو با 147 نیوتن متر شما نیوتن میکشید. 16 تا دونه زنجیر رو میتونید علامت گذاری کنید و فاصله بین این 16 تا دونه رو با کولیس اندازه بزنید به این صورت. پشت دو تا پینیو میگیرید و عددی که نشون میده کولیس ما حدود 137 میلیمتر که از اون ماکسیمم که گفته بود خیلی پایین‌تر است و میشه مجددا ازش استفاده کرد. 3 تا جای مختلف تو این زنجیر رو به این صورت باید اندازه بگیرید که ببینید زنجیر کش نیومده باشه، سورش استاندارد باشه.